امشب در 24 نامه بیش از 100 رهبر سابق جهان به سران کشورهای غربی برای فشار به جمهوری اسلامی. امضا کنندگان نامه میگن آمریکا و متحدانش باید از تغییر رژیم در ایران حمایت کنند. درخواست بازنگری در روابط تحقیقاتی بین دانشگاه‌های کانادا و مؤسسات ایرانی. دانشگاه‌های کانادا میگن همکاری علمی تحریم‌ها رو نقض نمی‌کنه. میرید یه وقتی این نسل‌های بعدی که میان چی قضاوت میکنن؟ میگن در طول تاریخ شیعه یه زمانی آمد امام رسل در رأس یه حکومت قرار گرفت تا تونست کشت، تا تونست یه کلمه یه حرفی زد بردنش. انتقاد شدید یک روحانی سرشناس از شمار بالای اعدام‌ها و بازداشت‌ها به دست جمهوری اسلامی. محمد محقق یزدی میگه رفتارهای سرکوبگرانه نشانه حقارت حاکمیته. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بیش از 100 رهبر پیشین جهان در نامه‌ای به سران دولت‌های آمریکا، کانادا، بریتانیا و اتحادیه اروپا خواهان سیاست سختگیرانه‌تر این کشورها در برابر جمهوری اسلامی و حمایت آنها از معترضان شدند که به دنبال تغییر رژیم در ایرانند. به گزارش فاکس نیوز امضا کنندگان این نامه نوشتن غرب باید علیه رژیم ایران گام‌های قاطع برداره و سپاه پاسداران رو به فهرست سیاه اضافه کنه. این نامه در حالی منتشر شده که گزارش اخیر اسوسییتد پرس درباره ساخت تأسیسات هسته‌ای جدید در عمق زمین در نزدیکی نتنز نگرانی رو درباره انفعال غرب در برابر بلندپروازی‌های جمهوری اسلامی افزایش داده. در پاسخ به این نگرانی‌ها محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران گفته هر فعالیت جدیدی در رابطه با برنامه هسته‌ای در هماهنگی با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی انجام میشه، اما به گزارش خبرگزاری اسوسییتد پرس آژانس به سوالات این خبرگزاری درباره ساخت و سازهای جدید در نزدیکی تأسیسات هسته‌ای نتنز پاسخ نداده. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از آلبرتای کانادا با ما. آقای شهید ثالث، با این نامه به سران دولت‌های آمریکا، کانادا، بریتانیا و اتحادیه اروپا شروع بکنیم. بسیاری از رهبران پیشین دنیا در این نامه امضاشون هست، از مایک پنس بگیرید تا رهبران بریتانیا، اتحادیه اروپا، ولی چیزی که شاید کمتر در خبرها بهش توجه شده اینه که اونها در بخشی از همین نامه درخواست این رو میکنن که از شورای ملی مقاومت یا همون سازمان مجاهدین حمایت بشه. چطور اینو میبینید؟ چقدر این نشان دهنده نفوذ سازمان مجاهدین هست در بین این رهبران سیاسی؟ به هر صورت همونجور که خودتون گفتین، جریان فکری که این نامه رو شکل داده یک جریان متمایل به راست، یه مقدار شاید افراطی هستش. یکی از نخست وزیرای خیلی راست در کانادا آقای هارپر امضاش پای این نامه هستش. آقای مایک پنس که ما میدونیم تمایلات سیاسیش چجوریه، خانم لیز تراس نخست وزیر سابق انگلیس و کلا این به اصطلاح جریان فکری که نامه رو تهیه کرده یک جریان فکری فوق راست هستش و من فکر نمی کنم که کابینه ولی آقای شهید ثالث بسیاری از اینا جریان اصلی راست هستن، یعنی راست افراطی الزاما نیست مثل خانم لیز تراست. به هر حال این همه آدم رو بشه دور هم جمع کرد برای نوشتن یک نامه کار آسانی نیست. شما میدونید، منم به خوبی میدونم. میخوام اینو ازتون بپرسم که این چقدر نشان دهنده این هستش که سازمان مجاهدین حالا به هر شکلی که بوده تونسته اینها رو دور هم جمع بکنه، چقدر نشان دهنده نفوذ اونها هست؟ به هر صورت نمیشه انکار کرد که سازمان مجاهدین و به خصوص حمایت از طرح 10 ماده‌ای خانم رجبی که توی این نامه اومده به هر صورت یه نفوذی داره که به قول شما تونسته این رهبران سابق رو، حالا هرچند که اینا الان هیچ کدومشون موقعیت سیاسی ندارن ولی به هر صورت هر کدومشون وزنه‌ای هستن و اینها رو دور هم بیاره و بتونن همچین نامه‌ای رو تهیه بکنن. ولی گروه خونی این جریان سیاسی و فکری به کابینه آقای بایدن اصلا نمیخوره. بنابراین من فکر نمی کنم که تأثیری تو سیاست خارجی آقای بایدن داشته باشه، هرچند که خود سیاست خارجی کابینه آقای بایدن هم یک در ارتباط با جمهوری اسلامی یک سیاست گنگ و مبهم و سردرگمی هستش که به نظر من خودشون هم نمیدونن چه کار میخوان بکنن.
این سردرگمی به نظر میاد که الان با این گزارش‌های اخیری که اسوسییتد پرس منتشر کرده در مورد تأسیسات هسته‌ای در نزدیکی نتنز در عمق 80 تا 100 کیلومتری زمین نگرانی‌ها رو بیشتر هم کرده که چقدر منفعل داره غرب عمل میکنه در مقابل برنامه هسته ایران. بله کاملا درسته و شما میدونید برنامه هسته ایران به هر صورت یک برنامه‌ایه که به صورت تهدید جمهوری اسلامی رو نگه می‌داره و هدفش هم بقای جمهوری اسلامی هستش. داستان برق و نمیدونم نیروی الکتریکی و فلان اینا تمامش به نظر من ظاهرسازی هستش. 10 سال پیش خبرگزاری ایرنا یه گزارشی نوشتش که اگر بوشهر کامل بشه در حد اکثر ظرفیت 3% مصرف ایران رو میده اون موقع. الان که 1% در طرح کلیشون هم بوده 5 تا مثل بوشهر ساخته بشه، حالا 5%. بنابراین اصلا مسئله برق و الکتریسیته و اینها به نظر من اصلا مطرح نیستش و اینها از به عنوان یک تهدید دائم استفاده میکنن برای بقای جمهوری اسلامی. یه چیزی هم من بگم، سال 98 یا 99 بود یه مقاله خیلی جالبی خبرگزاری پارس نوشت که قذافی زمانی که سانتریفوژاش رو پیچید و بست و فرستاد آمریکا به اصطلاح خودکشی کرد و ختم رژیم خودش رو اعلام کرد. با فرستادن اونها باعث شدش که امریکا و غرب حمله کنن و خب هم خودش رو بین ببرن هم سیستمش رو بیارن پایین. بنابراین نگاه به برنامه هسته‌ای همچین نگاهی هستش و خب حفظش هم میکنن زیر کوه یا هر چی که هستش میخواین به صورت تهدید نگه دارن. آقای شهیدسالس فقط فکر کنم من اشتباهی 80 تا 100 متر رو گفتم، 80 تا 100 کیلومتر. برگردیم به موضوع فشارهای غرب به ایران. حالا فارغ از این نامه، فقط هم این گروه و این نامه نیستش، بسیاری الان دارن میگن که غرب باید اقدامات جدی‌تری در مقابل ایران انجام بده، به خصوص برای بلندپروازی‌های هسته‌ایش. فارغ از اینکه چه کسی در دور بعدی انتخابات ریاست جمهوری آمریکا پیروز بشه، آیا فکر می‌کنید یک تغییر رویکرد اینجا در واشنگتن خواهیم دید در مقابل ایران یا نه؟ ببینید آلترناتیو تحریم هایی که الان هستش به نظر من فقط جنگ هستش. یعنی جنگی هم هستش که جنگ گسترده است. اینطور هم نیستش که برن فقط تأسیسات هسته‌ای ایران رو بدنن و مسئله تموم بشه و روی همدیگر ببوسن بشینن کنار. نه، به نظر من باید از جنوب ایران بدنن، از بناب و بوشهر بدنن بیان بالا، اصفهان، تهران، کرج، قم، نطنز و خلاصه 4 گوشه مملکت رو باید بزنن و این یه جنگ تمام عیار میشه. باید هم اسرائیل هم غرب زمانی واقعا وارد این کار بشه، زدن تأسیسات که بدونن این داستان مثل داستان ممکنه جنگ کوزوو باشه، 3 ماه 4 ماه بمبارون باشه و بخوان سیستم رو بیارن پایین و الا به مسئله هسته‌ای ختم نمیشه. حالا در جواب سوال شما به نظر من تنها چیزی که میرسه اگر بخوان از جنگ خودداری بکنن، تنها مسئله فشار به چین هستش که به طور قاطع خرید به اصطلاح نفت رو از ایران قطع بکنه، برای اینکه محل درآمد اصلی ایران الان فروش نفت از چین هستش و پالایشگاه‌های به قول خودشون مستقل هستش. جز این من راه دیگه ای نمیبینم که غرب بتونه از اهرمی استفاده بکنه به غیر از جنگ. به نظر من که الان جنگم با توجه به وضعیت اقتصادی غرب فقط یک ناامنی در خلیج فارس و تنگه هرمز کافیه که نفت رو به بشکه $350 برسونه که این آخرین چیزیه که غرب که تازه از بحران 2022 خارج شده الان دوباره برگرده به اون شرایط و وضعیت اقتصادی بریزه به هم. من فقط تنها چیزی که میبینم اینه که به چین شاید فشار بیارن که خرید رو به کلی از جمهوری اسلامی قطع بکنه. چیز دیگه‌ای غیر از جنگ و این مورد به نظر من نمیرسه. ممنونم از شما. شهیر شهیدسالس، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از آلبرتای کانادا. اتحاد علیه ایران هسته‌ای، گروه لابی آمریکایی، از دانشگاه کانادا خواسته در روابط تحقیقاتی با مؤسسات ایرانی بازنگری کنند. بعضی مراکز علمی و دانشگاهی ایران به دلیل فعالیت در حوزه‌ای مثل تحقیقات هسته‌ای، ماهواره‌ها و فناوری هواپیماهای بدون سرنشین که کاربردهای نظامی بالقوه‌ای دارند تحت تحریم هستند. در واکنش اما بسیاری از مؤسسات کانادایی میگن این همکاری‌ها تحریم‌ها رو نقض نمی‌کنند و شامل تحقیقات مستقیم هسته‌ای یا نظامی نمیشن. دولت کانادا هم به دلیل نگرانی‌های امنیتی امسال راهنمایی درباره شیوه همکاری دانشگاه‌های کشور با مؤسسات خارجی منتشر کرده.
همکارم مهدی جدینیا اینجا در استودیو با ماست. چقدر ممکن هستش که با توجه به این هم راهنمایی که دولت کانادا داده برای نحوه تعامل با مؤسسات خارجی و هم نهادهای مثل همین اتحاد علیه ایران هسته‌ای که فشار دارن میارن، رویکرد دانشگاه کانادا تغییر کنه؟ اول به این راهنمایی که دولت کانادا داده یه اشاره‌ای بکنم که این رویکرد راهنما در 6 بحث، 6 مثلا موضوع مختلف میشه بهش پرداخت. یکی موضوعات هسته‌ای و تسلیحاتی، بحث موشک‌ها و پیشرانه‌هاست، بحث روباتیک و هوش مصنوعی. به این صورت کلی این موضوعات رو بهش اشاره کرده دولت کانادا و راهنما داده به دانشگاه، اما هیچ مشخصاً دانشگاه خاصی رو نام نبرده. سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای که یه نهاد ذی‌نفوذ اصطلاحاً لابیگری میکنه و غیر حزبی خودشو معرفی کرده، در تلاشه که فعالیت‌های هسته‌ای ایران رو به نوعی محدود کنه و مانع از این بشه که ایران به اصطلاح بمب اتمی یا تسلیحات اتمی اونطور که تعریف کردن تو اساسنامه این سازمان دست پیدا بکنه. از همین رو الان تمرکزش رو توی این چند ماه اخیر اگه بخوایم نگاه بکنیم روی دانشگاه و تحقیقاتی که با ایران انجام میدن گذاشته. اواخر فروردین ماه به 5 نهاد آمریکایی، نهاد مؤسسه و نهاد آموزش عالی و مؤسسه آمریکایی گفتن که همچین هشداری دادن و پیشنهاد دادن که همکاریاشون رو با ایران کم کنن. از جمله ویرجینیا تک بودش، دانشگاه لوئیزیانا بود و همچین توصیه دادن. الان این نهاد اومده بررسی کرده یه سری از مقالات، از جمله مثلا مقالاتی که در رابطه با راهبردهایی برای احتراز از تصادم ماهواره‌ها تو فضا یا بحث کنترل ترافیک هوایی که توسط محققای مشترکاً مثلا از دانشگاه صنعتی شریف مالک اشتر و دانشگاه علم و صنعت ایران اومده گفته که این دانشگاه علم و صنعت به عنوان مثلا چتریه برای بسیاری از مؤسساتی که با دولت ایران در ارتباطن، مثلا مؤسسه مالک اشتر که تحریم‌های ایالات متحده است یا مثلا دانشگاه شریف که تحریم‌های بریتانیا و اروپا است. اومده بررسی کرده گفته این اتفاق میتونه منجر به دستیابی به اطلاعات حساس و اصطلاحاً سنسیتیو بشه و حتی ممکنه در خلال این تحقیقاتی که انجام میدن امنیت ملی کانادا هم تحت تاثیر قرار بگیره و اشاره کرده به اینکه چین محدود شده بسیار از دانشگاه. چرا همچین روی کردی و دانشگاه دولت کانادا و نام بردن از دانشگاهی که ممکنه با نهادهای ایران ارتباط داشته باشن در پیش نگرفته که دانیل راس مثلا محقق ارشد توی همین سازمان یونایتد اگینست نوکلیر ایران، اتحاد علیه ایران هسته‌ای، از پیشنهاد دهندگان این بوده. در این حال روزنامه گلوبال میل هم یه مصاحبه‌ای داشته با یک فردی که در دولت کانادا است اما ازش نام نبرده و گفته که این فرد اشاره کرده که یه لیست جدی‌تری از دانشگاه‌هایی که ممکنه با دولت‌های اصطلاحاً متخاصم در ارتباط باشن تهیه کرده. اما در مورد رویکرد دانشگاه‌ها سوال کردی. قسمت دوم سوالت این که واقعا دانشگاه‌ها تو آمریکای شمالی بسیار حداقل واکنششون این هستش که بسیار خودشون رو لیبرال میدونن و چون منابع مالیشون سازمان‌های مختلف غیر دولتی هستن این احساسو دارن. کما اینکه مثلا به عنوان مثال کالج اوبرلین یکی از کالج‌های بسیار شناخته شده استش که به خاطر وجود جعفر محلاتی نماینده پیشین جمهوری اسلامی تو سازمان ملل ماهاست که اگه به اشتباه نکنم بیش از نزدیک 2 ساله که تحت فشار هستش اما به خاطر این روی کردی که دانشگاه دارن و کوتاه نمیان و درباره فشارها خیلی واکنش نشون نمیدن همچنان مقاومت کرده و ایشونو نگه داشته. اگه خیلی خلاصه بخوام به رویکرد دانشگاه کانادا در قبال این متنی که منتشر شده اشاره بکنم 3 تا رویکرد اصلی بوده. یک، خیلی از دانشگاه تفره رفتن از اینکه جواب بدن، بعضیاشون گفتن بررسی میکنن و بعضیاشون هم گفتن که به 2 شیوه از این موضوع فرار کردن. گفتن یا اینکه این افراد با نهادها در ارتباط نبودن و افراد شخصی بودن، یا اینکه گفتن اساساً قانونی در این زمینه وجود نداره و قانون سکوت کرده در این واقعه. در این مورد که قانون وجود نداره به درستی خب میگن دولت کانادا هم قانونی تصویب نکرده، یک راهنما در واقع داده، ولی مواردی بوده مثلا همین دانشگاه واترلو در کانادا همکاریش رو با شرکت عظیم چینی
هواوی یا هواوی اونطوری که در ایران میگن متوقف کردن. یعنی میخوام بگم اینطوری نیستش که هرگز هم همچین کاری نکرده باشن. چقدر ممکنه این فشارها نتیجه بخش باشه اونطوری که یوحنی میخواد؟ بستگی به هیئت مدیره دانشگاه داره و اینکه چقدر در مورد این فشارها انعطاف داشته باشن و اینکه چقدر احساس بکنن این تصمیمی که دارن میگیرن اون ترکیب هیئت مدیره دانشگاه است که تعیین کننده است و اینکه چقدر ممکن از قانون تخطی بکنن. اگه قانون به صراحت در موردش حرف بزنه قطعا دانشگاه کوتاه میان، ولی تا وقتی که به صورت توصیه و شیوه نامه باشه قطعا تصمیم دانشگاه و اون بورد و هیئت مدیره تعیین کننده هستن که چه تصمیمی گرفته بشه در این زمینه. ممنونم از تو. مهدی جدینیا همکارم اینجا در استودیو. در ادامه انتقادها از اعدام‌ها و بازداشت‌ها به دست جمهوری اسلامی، محمد محقق یزدی روحانی سرشناس ایرانی میگه جمهوری اسلامی از احکام شریعت مثل اتهام محاربه سوء استفاده میکنه. آقای محقق یزدی میگه حکومت ایران باید از رفتارهاش خجالت بکشه. محارب کسیه که شمشیر و اسلحه بکشه، بیفته بین مردم، راه ها رو ببنده، دزد سر گردنه بشه، مردم رو اخافه کنه، نه فلان پایگاه رو. کسی که امنیت و آسایش مردم رو سلب کنه، یعنی یه جوری در تهران عمل بکنه که زن و بچه مردم دیگه بترسن از خونه بیان بیرون، شب تو خونه خوابیده بگه الان میرزه سرمون سر ما رو میبره، این میشه محارب. یعنی بی‌حیایی هم حدی داره، یعنی خجالت بکشید. هر چی دلتون خواست میگید، هر کاری هم دلتون میخواد میکنید. هر کم یه انقلت بیاره بیاریم اقدام بند خود. این این میگذره این قصه. شما بنا نیست بمونید، همیشگی نیستید. هیچ دولتی و هیچ سلطانی همیشه نموند. بله میرید یه وقتی. این نسل‌های بعدی که میان چی قضاوت میکنن؟ میگن در طول تاریخ شیعه یه زمانی آمد امامه به سر در رأس یه حکومت قرار گرفت تا تونست کشت، تا تونست یه کلمه یه حرفی زد بردنش. حالا یه اشکالی به ذهنش استه گفته دیالو گفته. امیرالمومنین تو مسجد فوش میدادن به حضرت زبانم لال. آقا کاریش نداشتن. اصحاب آقا بکشمش، آقا فهمید مگه قطع کرده بکشمش. آقا یعنی جوری عمل میکردن خودش خجالت میکشید. ببخشید این که نمیشه تو من به آقا گفتم برای شیشت ابرو خفش کن تو گونیش میکنن شب. این که هنر نداره، که هر ننه قمری بلده. این که 10 نفر اسلحه دستشون بدید، 4 تا بیسیم بدید، اختیارم بهشون بدید، این بله میتونن بیان هر کسی در خونش بردارن ببرن، کاری دارن. این هنره. مثلا گرفتیم بردیم باشن زن بچهش نمیگن کجاست سالو باش. اینا هنر نی، اینا صلابت سلطنت نی، اینا حقارت حکومت و سلطنت. محمد جواد اکبرین روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از پاریس با ماست. آقای اکبرین، این دیگه یکی از چهره‌های اپوزیسیون یا مخالف جمهوری اسلامی نیست که مثلا در تلویزیون ایران اینترنشنال علیه جمهوری اسلامی حرف بزنه. در داخل ایران هست، یکی از روحانیان هست. چقدر چنین صحبت‌هایی هزینه‌دار هست برای جمهوری اسلامی؟ وقت شما بخیر. اولا آقای محقق یزدی بار اولش نیست، یعنی سال هاست که به این نقدها شناخته میشه، تاوانش رو هم پس داده، بارها احضار شده، سال 94 زندانی شده و اما نکته ای که داره میگه اهمیتش اینجاست برای مخاطبانش در داخل جمهوری اسلامی و در داخل حوزه و روحانیان، این که ایشون در بستر فقه داره صحبت میکنه. یعنی ممکنه کسانی اصلا این ترم محاربه رو و کل فقه و جزای اسلامی رو قبول نداشته باشن، منتها ایشون به عنوان کسی که خودش متخصص این رشته هست داره در این بستر صحبت میکنه. در این بستر به نکته دقیقی در فقه اشاره میکنه. میگه که تعریف محارب اگر اینه که مردم جان و مالشون از دستش در امان نباشه، قاعدتاً این کسانی که شما دارید بازداشت و اعدامشون میکنید اینا محارب نیستن. بعد تعریفی از محارب ارائه میده که این تعریف اتفاقا شامل حال خود حکومت میشه. یعنی اگر قراره بر اساس همین تعریفی که در متن و فقه از محارب آمده
اولین بار نیستش که آقای محقق یزدی اظهارات این چنینی میکنه و به قول شما هزینه‌هایی هم براش پرداخت کرده در گذشته. اما صحبت کردن در شرایط خفقان کنونی و اظهارات این چنین، چقدر فکر میکنید که در همون فضای مذهبی، در همون شرایطی که در قم و مشهد و جاهای دیگر برقرار هست، میتونه کمک بکنه به مابقی کسانی که فعال هستن، روحانی هستن، ولی به هر دلیلی لکنت دارن و صحبت نمیکنن علیه حکومت؟ ببینید، اینجا دو مدل پاسخ وجود داره به پرسش شما. یک مدل این هست که بله، این میتونه تأثیر داشته باشه، در واقع مسئولیت ایجاد کنه در دیگران، وجدانهایی رو بیدار بکنه، شجاعت رو تکثیر بکنه در میان روحانیان و حوزه علمیه. این یک پاسخه. پاسخ دوم ناامیدانه است و اون این هست که به نظر نمیرسه که اتفاق خاصی بیفته. من جزو دسته دومم. چرا؟ به خاطر اینکه آقای محقق یزدی چهره تازه ای نیست که آمده باشه در این عرصه. یه وقت چهره‌های تازه میان، شما بگید خیلی خوب، وجدان یک عده بیدار شده یا نه؟ اصلا وجدان‌هاشون هم بیدار ولی شجاعت بیان ندارن. حالا چهره‌های جدیدی آمدن. من میگم ایشون که چهره جدیدی نیست. اگر طبق آماری که تا سال 1400 پخش شده، منتشر شده، ما الان حدود 200,000 روحانی و طلبه در کشور داشته باشیم، اگر از میان این 200,000 نفر شما 20 نفر آدم نتونید پیدا بکنید که به اندازه بقیه معترضان و منتقدان شجاعت ایستادن در مقابل حکومت داشته باشند، پس امثال آقای محقق یزدی و مانند او استثناهایی بر قاعده هستند. و اگر تا به حال بعد از این همه جنایت جمهوری اسلامی نتونسته یه عده رو یا بیدار کنه یا ساکتانی رو این شجاعت ببخشه که در برابر حکومت بایستن، بعید میدونم از این به بعد چندان اتفاق خاصی بیفته، یا دست کم من جزو ناامیدان هستم. ممنونم از شما. محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از پاریس. با ادامه اختلافات باکو و ایروان بر سر مسائل مرزی، حالا واشنگتن طرحهایی رو برای پایان درگیری دو کشور ارائه کرده. بعضی از تحلیلگران میگن دور تازه بحران قره‌باغ بهترین فرصت برای آمریکاست تا دوباره بخشی از نفوذش رو در این منطقه احیا کنه. به نوشته واشنگتن اگزامینر، آمریکا و متحدش اسرائیل هر دو نقشی کلیدی در تحولات منطقه برای آذربایجان قائل هستند. این رسانه آمریکایی نوشته از نگاه واشنگتن، آذربایجان همچنان حاضر در برابر جمهوری اسلامی که به دنبال نفوذ در میان شیعیان ساکن آذربایجان بایسته. اسرائیل هم از آذربایجان به عنوان نقطه رخنه ماموران اطلاعاتیش به ایران استفاده میکنه. به نوشته واشنگتن اگزامینر، با این حال آذربایجان همچنان انگیزه‌های تجاری زیادی برای نزدیک موندن به روسیه و حتی خودداری از افزایش اختلافات سیاسی با تهران داره. خشایار خطیری، تحلیلگر امور بین‌المللی، اینجا در استودیو با ماست. آقای خطیری، چقدر فکر می‌کنید که با این شرایط خاصی که الان در منطقه وجود داره، اختلافات ایالات متحده و ایران، درگیری روسیه در جای مثل اوکراین، واشنگتن میتونه از این فرصت استفاده بکنه برای نزدیکتر کردن باکو به نظرات خودش؟ درود به شما و شیردلان ایران. این فرصت برای آمریکا وجود داره که خودش رو به ارمنستان و ایروان نزدیک کنه، ولی مشکلاتی که وجود داره اینه که اول جایگزینی برای گازی که آذربایجان صادر میکنه، ارمنستان نمیتونه این جایگزین رو ایفا کنه، نقش این جایگزین رو. مشکل دوم اینه که از نظر مسائل امنیتی آذربایجان بسیار به کمک آمریکا اومده در سالهای اخیر و همچنین به کمک اسرائیل، و در حال حاضر ارمنستان این قابلیت رو نشون نداده که جایگزین آذربایجان در این مورد هم بشه. با این حال در آینده نیمه مدت در جهت امنیتی احتمال اینکه ارمنستان سعی کنه که نقش امنیتی بزرگتری رو ایفا کنه هست، به خصوص که همونطوری که در مقاله واشنگتن اگزامینر که شما مطرح کردید اشاره میشه، ارمنستان داره بیشتر به غرب، با غرب همسو میشه، با آمریکا همسو میشه و به همین دلیل احتمال اینکه در بلند مدت یا در نیمه مدت
بیشتر سعی کنه که به آمریکا در زمینه امنیتی کمک کنه هست، ولی با این حال هنوز ما جایگزینی برای گاز آذربایجان نداریم و تا زمانی که این جایگزین پیدا نشه آمریکا هنوز مجبوره که با آذربایجان رابطه نزدیکی داشته باشه. هر دو کشور، چه آذربایجان چه ارمنستان، در موقعیت دشواری هستن. اینطوری نیست از یه طرف خب غربی‌ها هستن، آمریکایی هستن، وسوسه‌های تجاری هست، فشارهای دیپلماتیک هست، از طرف دیگه بالا سرشون رو نگاه میکنن، روسیه رو میبینن که همین تازگی به اوکراین حمله کرده. چطور دو کشور میتونن در این بالانس جایی رو پیدا بکنن که نه مسکو رو خیلی شاکی بکنن نه واشنگتن رو؟ در هر صورت کار غیر ممکنه که هیچ کدوم طرف رو شاکی نکنی. سوالی که مطرح اینه که بتونی تا حدودی هر دو طرف رو راضی نگه داری. ولی مشکلی که در منطقه قفقاز هست بیشتر از درگیری بین آذربایجان و ارمنستان و حتی ایران، مشکل اصلی اینه که بعد از سقوط شوروی روسیه همچنان برقراری نظم منطقه قفقاز رو برقرار کرد. ولی شما می‌بینید که با افول قدرت روسیه، به خصوص بعد از جنگ اوکراین که شما می‌بینید چقدر همه دنیا می‌بینن که چقدر روسیه سقوط کرد از نظر قدرت، و بعد از جنگ داخلی سوریه که ترکیه قدرت نظامیشو بالا برد و به دنیا نشون داد، و همسویی ترکیه و آذربایجان، و علاوه بر همه اینها تغییرات داخلی ایران، با اینکه ایران از نظر نظامی قدرتش رو فول نکرد ولی از نظر داخلی توی بحران سیاسی، همه اینا باعث میشه که ما به زودی احتمال اینکه شاهد نظم جدیدی در منطقه قفقاز باشیم هست. و وقتی نظم منطقه یا نظم جهانی تغییر میکنه خیلی کم پیش میاد که این نظم بدون درگیری باشه. احتمال جنگ در این منطقه بسیار زیاده به خاطر این تغییر آرایش سیاسی و وزنه‌های قدرت. حالا این چه سویشی این نظم جدید خواهد داشت به شدت به بستگی به تصمیماتی که در واشنگتن، در آنکارا، در تهران، در باکو و در یروان گرفته میشه است و مسکو. به این راحتی قابل پیش بینی نیست و بستگی داره که دولت و کنگره تصمیم بگیرن که بیشتر در منطقه قفقاز فعالیت داشته باشن یا نه. و این چیزیه که نمیشه واقعا پیش بینی کرد در این موقع به خاطر اینکه چه دولتی سر کار، جمهوری خواهان یا دموکرات‌ها. ولی چیزی که احتمال قریب به وقوع هست اینه که ما درگیری رو در این منطقه به زودی ببینیم و این نظم جدید، دوباره بگم من نمیتونم پیش بینی کنم چه نظمی خواهد بود. ممنونم از شما. خشایار خطیری، تحلیلگر امور بین‌الملل، اینجا در استودیو ما در واشنگتن دی سی. خیلی ممنون. کمیته نظارت مجلس نمایندگان آمریکا گفته که دولت جو بایدن از تحقیق درباره چگونگی کمک‌های مالی کشور به حکومت طالبان در افغانستان جلوگیری می‌کنه. جیمز کومر، رئیس کمیته، گفته عدم همکاری حکومت بایدن با بازرس ویژه آمریکا برای بازسازی افغانستان یا همون سیگار غیر قابل قبوله. طبق گزارش سیگار، واشنگتن بعد از به قدرت رسیدن طالبان 8 میلیارد دلار به افغانستان کمک کرده. کومر گفته مطمئن نیست که حکومت بایدن بتونه تضمین کنه که این کمک‌ها به دریافت کنندگان مورد نظر میرسه، نه طالبان یا منابع دیگر تروریسم. طبق این نامه، وزارت خارجه و اداره توسعه بین‌المللی آمریکا کارمندانش رو از مصاحبه با سیگار منع کردند. همزمان 2 عضو ارشد مجلس نمایندگان آمریکا تونستن به مکالمه محرمانه دیپلمات‌های آمریکایی مستقر در سفارت آمریکا در کابل پیش از خروج نیروهای آمریکایی درباره خروج از افغانستان در مرداد 1400 دست پیدا کنند. مایکل مکال، رئیس کمیته روابط خارجی مجلس، در این مورد گفته مخالفان خروج از افغانستان درست میگفتند و دولت باید به هشدارها درباره این عملیات گوش میداد. مریم رحمتی همکارم از نیویورک با ماست. مریم، این عدم همکاری دولت چقدر میتونه نشون دهنده این باشه که خود دولت بایدن هم دقیق نمیدونه که این پولها کجا رفته؟
دقیقا همینطوره و اجازه بده من از آخرین واکنش ها به این موضوع شروع بکنم. دقایقی قبل متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا به خبرنگار افغانستان اینترنشنال گفته که ایالات متحده آمریکا بعضی از برنامه‌های کمک رسانی خودش رو در بعضی از مناطق مهم و استان‌های مهم افغانستان متوقف کرده. او دلیل این تصمیم رو دخالت طالبان در امور کمک رسانی عنوان کرده و گفته طالبان تلاش میکنن در امور کمک رسانی دخالت بکنن و کمک‌های بشردوستانه رو به سمتی متمرکز بکنن که به نفع خودشون هست و این بسیار خبر مهمی هست فرداد که دقیقاً بعد از اینکه کنگره آمریکا در مورد عدم شفافیت کمک‌های آمریکا به افغانستان بعد از قدرت گرفتن طالبان چنین بیانیه یا گزارشی منتشر کرده، وزارت خارجه آمریکا هم اعلان کرده که برنامه‌های خودش رو بعضی از برنامه‌های کمک رسانی خودش رو در افغانستان متوقف کرده و همچنین باید بگم که در 2 سال گذشته و پس از قدرت گرفتن طالبان در افغانستان موضوع ادامه کمک‌های مالی آمریکا به افغانستان یکی از پرحاشیه ترین موضوعاتی بوده که در رابطه به افغانستان دولت بایدن باش درگیر بوده. در 2 سال گذشته فعالین مدنی کلاً ارگانایزیشن های کمک های بشردوستانه، سازمان های حقوق بشری اخطار داده بودند که این 40 میلیون دلار مبلغ پولی که هر هفته به افغانستان ارسال میشه از سوی دفتر سازمان ملل به دست مردم افغانستان که بهش نیاز دارن نمیرسه و طالبان هستند که از این پول به نفع خودشون استفاده میکنن. مردم افغانستان هم هشدار داده بودند. گزارش های فرداد وجود داشت مبنی بر اینکه طالبان از این پول دارن مالیات دریافت میکنن، دارن کلا مالیات میذارن برای دریافت این پول و حتی به این پول دسترسی دارن. طالبان عکس های منتشر کرده بودن با این مبلغ پولی که هر هفته به افغانستان میرسه و قبلا هم خبرنگاران هم در مقر سازمان ملل و هم در خود وزارت خارجه از هر دو سازمان پرسیده بودند که واقعا طالبان به این پول دسترسی دارند یا نه، ولی دفتر سازمان ملل، دفتر سخنگوی سازمان ملل هم این موضوع رو رد کرده بود و گفته بود که پولی که به افغانستان میرسه میره به بانک هایی که اون بانک ها مربوط میشن به سازمان های کمک های بشردوستانه و طالبان هیچ دسترسی به این پول ندارن. ولی حالا به نظر میرسه که دفتر بازرس ویژه بازسازی افغانستان و کنگره آمریکا هم بر همین باور هستند که طالبان از این پول داره استفاده میکنه به نفع خودش. حتی گزارش های وجود داره که طالبان از این پول برای تربیت نظامیان خودشون و عساکر خودشون استفاده میکنن و حتی این پول در راههایی استفاده میشه که میتونه ضرر داشته باشه و خطری داشته باشه برای کشورهایی مثل آمریکا و دیگر کشورهایی که دارن به افغانستان پول ارسال میکنن از طرف دفتر سازمان ملل متحد. به هر حال فعلا کنگره آمریکا عنوان کرده که هم وزارت خارجه آمریکا هم دفتر کمک‌های توسعه بین‌الملل آمریکا همکاری نمی‌کنن با سیگار، دفتر بازرس ویژه در امور بازسازی افغانستان، تا بتونن جزئیات بیشتری رو در مورد اینکه این پول واقعا به کجا مصرف میشه و واقعا طالبان بهش دسترسی دارن یا نه مصاحبه حتی نمیدن و خود این دفتر بازرس ویژه هم در سال 2008 دقیقاً بر همین منظور ایجاد شده بوده که بتونه نظارت بکنه بر کمک‌های مالی دولت آمریکا که پول مردم آمریکاست که ببینن دقیقاً این پول کجا به مصرف میرسه. ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از نیویورک. ران دسانتس فرماندار فلوریدا تا ساعتی بعد در یک برنامه زنده توییتری با حضور ایلان ماسک نامزدیش رو برای دور بعد انتخابات ریاست جمهوری آمریکا اعلام می‌کنه. جمهوری خواهان بعد از ماه‌ها گمان زنی به آقای دسانتس 44 ساله به عنوان بزرگترین رقیب دونالد ترامپ وارد رقابت‌های انتخاباتی 2024 آمریکا میشن. به نوشته بعضی رسانه‌ها چندین قانونگذار جمهوری‌خواه و رسانه‌های راستگرا از آقای دسانتس حمایت میکنند. با این حال آخرین نظرسنجی‌ها نشون میده که او هنوز از دونالد ترامپ عقب‌تره. مشاور ترامپ گفته اعلام نامزدی دسانتس در یک برنامه توییتری به این دلیل که او نمیخواد با مردم تعامل داشته باشه و به سوالات رسانه‌ها جواب بده.
آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. میگن که نمیخواد به سوالات مردم جواب بده، ولی اونطوری که من متوجه شدم ظاهرا قرار اتفاقا رو برنامه اسپیس که یه چیزی شبیه کلاب هاست توییتر بیاد و اتفاقا قراره به سوالات مردم هم جواب بده. میخواد مدرنش کنه دیگه و آقای ماسک هم داره از این موضوع استفاده میکنه، یعنی از این موضوع که توییتر رو به عنوان یک پلتفرمی که برای برنامه‌های تبلیغاتی کاندیدا اعلام کاندیداتوریشون. خانم کلینتون 2016 اصلا کاندیداتوریشو با اون فیلمی که نشون داد داره آیوا میره و توی توییتر اعلام کرد. یعنی این چیز جدید نیست در توییتر اعلام کاندیداتوری کردن، اما به هر حال این میخواد یه مدل جدیدی باشه. آقای ماسک هم احتمالاً پشت صحنه یکی از حامیان آقای دو سانتیس هم احتمالاً خود آقای ماسک هست. چقدر واقعا شانس داره؟ هنوز من دارم نگاه میکنم برنامه‌شو شروع نشده، احتمالاً میذارن طرفای غروب که بیننده بیشتر شب، یعنی حالا شب معنیش الان اینجا ساعت 4 بعد از ظهر دیگه تو شرق آمریکا، احتمالاً چند ساعت دیگه. ولی فارغ از اینکه بالاخره چه ساعتی اعلام خواهد کرد، مشخصه که میخواد همچین کاری بکنه. دیروز هم یکم در موردش حرف زدیم. میدونم که آقای ترامپ هنوز پیشتاز هست در نظرسنجی ها، ولی یه امتیازاتی هم آقای دسنتس داره دیگه. فرمانداری فلوریداش موفقیت آمیز بوده، جوانتر هست، بسیاری از مشکلات به قول جمهوری خواهان اخلاقی آقای ترامپ رو نداره. چقدر میتونه کمک بکنه اینها به او؟ ببین آقای دو سانتیس کمپین انتخاباتیش احتمالاً برای این مبنا خواهد بود که من کاندیدایی هستم که جلوی آقای بایدن قابل انتخاب‌تر هستم. یعنی جلوی آقای بایدن اگر آقای ترامپ قرار بگیره، افراد بیشتری حاضر میشن به من رأی بدن به خاطر مسائلی که ممکنه با آقای ترامپ داشته باشن. این برنامه کمپینش. حدود 1-2 ماه پیش آقای مارک پن استراتژیست خانم هیلاری کلینتون بود در سال کمپینش 2008 توی انتخابات سنا 2000 هم همینطور و نظرسنج اصلی آقای بیل کلینتون رئیس جمهور پیشین آمریکا هم بود که از استراتژیست‌های معروف حزب دموکراته. یه مقاله‌ای داشت تو وال استریت جورنال، اونجا میگه من اصولا به عنوان دموکرات به جمهوری خواهان ادوایس یعنی پند و نصیحت نمی‌کنم، اما چون فکر می‌کنم رقابت ترامپ و بایدن رقابت ریسکیه، اگه ترامپ انتخاب بشه برای آمریکا خوب نیست و امکان داره که حالا بایدن رو هم ببره، من اگر جای توی کمپین آقای دو سانتیس بودم، به جای اینکه انقدر تمرکزم روی حالا مسائل فرهنگی، میگن کالچرال والی که تو آمریکا، یعنی جنگ فرهنگی که تو آمریکا وجود داره باشه، سعی می‌کردم برم رای دهندگان میانه رو متقاعد کنم در موضوعاتی که آقای دو سانتیس توش نقش مثبت میتونه داشته باشه، مثل مهاجرت، مثل متعادل کردن بودجه دولت، مثل مبارزه با جرم و جنایت که آقای دو سانتیس خیلی روی این موضوعات تمرکز میکنه. حرف آقای پن تو اون مقاله اینه که ما آقای دو سانتیس نمیتونه با اینکه بگه من جمهوری خواه بیشتری هستم، اون طرفداران بیس آقای ترامپ از ترامپ بکنه. اونا ترامپن، در هر شرایطی اونا با آقای ترامپ رای میدن. البته اگه دو سانتیس هم دوست دارن و اگه آقای دو سانتیس برنده بشه بهش رای خواهند داد، اما میگه اونها تو مقدماتی در نهایت ترامپن و تو اگه بخوای اونها رو با چیزایی که داری میگی، جنگ مثلا در مورد قانون سخت جنین که محدودیت 6 ماه گذاشته یا مسائلی از این قبیل، تو اون رای دهندگان میانه رو از خودت میترسونی و ترسوندن رای دهندگان میانه رو که اون رای دهندگان میانه رو کسایی بودن که میت رامنی رو 2012 کاندیدا کردن، 2008 جان مکین کاندیدا کردن. تو به اونها احتیاج داری و باید نشون بدی که تو که میگی من میخوام کاندیدایی هستم که قابل انتخاب هستم، در انتخابات مقدماتی و در انتخابات نهایی هم نباید افراد میانه رو ازت بترسن و باید باور کنن که تو به عنوان کاندیدایی هستی که میتونی مسائل کشور رو حل کنی. هم میگم اقتصاد، اینفلیشن، تورم که خیلی موضوع مهمیه. یه نظرسنجی هم بود فکر کنم یه ماه پیش بود، مؤسسه هریس منتشر کرده بود. تو نظرسنجی آقای دو سانتیس در میان افرادی که سن بالاتر دارن، افرادی که توی رای دهندگان جمهوری خواه، افرادی که سن بالاتر دارن، افرادی که تحصیلات دانشگاهی دارن و افرادی که در حومه شهرها زندگی میکنن، دست بالاتر داشت نسبت به آقای ترامپ. و دوباره دیروز هم صحبت کردیم در مورد سوشال سکیوریتی، یعنی بیمه‌های اجتماعی، تأکیدی که آقای ترامپ و آقای بایدن البته در مورد این خدمات اجتماعی میکنن که آقای دو سانتیس مخالف اینه و میخواد سوشال سکیوریتی رو حذف کنه و مسائل از این قبیل، ممکنه اون افراد مسن رو بخواد بترسونن علیه آقای دو سانتیس. پیشینه نظامی چقدر میتونه کمک بکنه علیه آقای ترامپ؟ به نظر من خیلی همون ایشون یه پیشینه نظامی خیلی خوبی داره، ولی بگو پیشینه نظامی خیلی خوبی داره، از سرطان نجات پیدا کرده، کاراکترش خیلی خوبه، مرد خانواده است. خودش هم سرطان داشته، خانومش سرطان داشته، توی فامیلی نجات یافته سرطان حساب میشن
و مرد خانواده هم حساب میشه، یعنی به عنوان میگن فامیلی منه توی آمریکا. به خاطر این چیزای خوبیه که این آدم داره میتونه روشون سرمایه‌گذاری بکنه. ولی موضوعات سیاسی که بهش اشاره کردی مثل بحث بودجه، مثل مهاجرت، مثل سقط جنین، اینا همه موضوعات مهم و جنجالی هستن به خصوص در بین جمهوری خواهان، ولی شاید بزرگترین چالشش واقعا خود آقای ترامپ باشه و مناظره ها. میدونیم آقای ترامپ در مناظره ها دشنه و خنجر فرو میکنه در مقابل رقیبانش. آره، ولی نکته دیگه هم هست. آقای ترامپ تلویحاً یه جاهایی گفته بود شاید من در مناظره شرکت نکنم. اولین مناظره که می‌بینید توی ماه آگوست در فکر کنم میلواکی هم برگزار میشه. ویسکانسین. بله، میلواکی ویسکانسین، تا اونجا که یادمه دو سه تا مناظره داشته باشن. آقای ترامپ میدونم خیلی تلویزیون دوست داره، تلویزیون دوست داره، ولی شما اگر عملکردش هم خوب بوده تو مناظره، عملکردش هم خوب بوده، ولی شما اگه بالا باشین رقیباتون پایین باشن، مناظره کمک میکنه به رقیباتون که شما رو اگر برای اینکه همه انتظار دارن شما برنده باشین، به هر میزان که شما حتی نتونین یک موفقیت خیلی عادی هم داشته باشین و رقیب شما بتونه یه ذره بیاد بالا، این به ضرر شماست. البته آقای ترامپ گفته بود تو این سوشال مدیا، شبکه اجتماعی خودش تروس، ولی خب بالا تا 2 ماه دیگه ممکنه رأیش نظرش عوض بشه. ممنونم از تو. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. و قبل از پایان برنامه خبری تلخ. تیلا ترنر، اسطوره موسیقی آمریکا معروف به ملکه سبک راکن رو، روز چهارشنبه در سن 83 سالگی در سوئیس درگذشت. خانم ترنر فعالیت هنریش رو سال 1957 شروع کرد و اواخر دهه 80 میلادی به اوج محبوبیتش رسید. در ایران هم طرفداران زیادی داشت. تا امروز بیش از 100 میلیون نسخه از آثار او در سراسر جهان به فروش رفته. خانم ترنر طی 5 دهه فعالیت در صنعت موسیقی مجموعاً 12 بار جایزه گرمی رو دریافت کرد. و با این خبر میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری از نشست خبری رهبران حزب دموکرات آمریکا در واشنگتن به پایان می‌بریم.